وقتی که روح الله خمینی از عراق اخراج و راهی فرانسه شد، جایی برای موندن نداشت. به طور موقت خونه یکی از دوستای بنی صدر موند. بازاریای تهران به این فکر افتادن که یه خونه آبرومندانه برای خمینی بخرن. یکی از تاجرای ثروتمند بازار تهران این خونه رو برای خمینی خرید، اما حدود 2 سال بعد با حکم خمینی مرتد اعلام شد و به اتهام فساد فلارز تیربارونش کردند. توی این ویدیو همراه ما باشید تا با داستان ملیگرایی که مرگش باعث خوشحالی هم چپ‌ها و هم انقلابیای تندرو شد بیشتر آشنا بشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. کریم دستمالچی تاجر تحصیل کرده و ثروتمندی بود که تو ماه‌های آخر قبل انقلاب 57 تا 2-3 سال بعدش نبض فعالیت‌های سیاسی توی بازار تهران رو توی دستش داشت. بازار تهران همیشه یکی از محافل مهم توی فعالیت‌های سیاسی ایران بوده و هست، چه قبل انقلاب چه بعد از اون. همیشه یه جور مراوده بین بازاریا و حکومت وجود داشته، حالا یا مثبت یا منفی. معمولاً بازاریا از حزب یا حکومتی حمایت میکنن و در قبالش هم امتیاز میگیرن. قبل انقلاب کریم دستمالچی و خانواده‌اش جزو سرشناس‌ترین بازاریای تهران بودن که علیه حکومت پهلوی فعالیت میکردن. مسیری که کریم رفت تقریباً پدرش عبدالرحیم دستمالچی ریل گذاری کرده بود. عبدالرحیم دستمالچی به همراه چند تا از بازاریای تهران تو دوره پهلوی جامعه بازرگانان، اصناف و پیشوران رو تشکیل داد. این انجمن فعالیت سیاسی بازاریا رو جهت میداد و در حقیقت یکی از بازوهای جبهه ملی توی بازار تهران بود. کریم هم به تبعیت از پدرش جزو فعالای سیاسی بازار به حساب می اومد و در کنار همکارای پدرش و دوستای خودش علیه نظام سلطنتی پهلوی فعالیت میکرد و به طور واضحی طرفدار خمینی بود. کریم و پدرش هر دوشون عضو جبهه ملی و طرفدار محمد مصدق بودن. بعد انقلاب که جبهه ملی و جریانهای تندرو به اختلاف خوردن، یکی از قربانی‌ها کریم دستمالچی بود. بعد پیروزی انقلاب 57 اختلاف و فاصله بین جبهه ملی و گروه‌های افراطی انقلاب مثل هیئت مؤتلفه اسلامی خیلی بیشتر از قبل شد. به هر حال اعضای جبهه ملی معتقد بودند به جدایی دین از سیاست و با همین تفکرم اساساً از خمینی حمایت کرده بودند. اونا تصور می‌کردن وقتی شاه سقوط کنه خمینی برمیگرده ایران و میره ساکن قم میشه و مشغول مطالعه مذهبی و کار و تبلیغ دین. تصور این رو نمی‌کردن که جریان جور دیگه‌ای پیش بره و روحانیت دنبال قدرت و حضور مستقیم تو کارهای سیاسی باشه. در نتیجه تقابل بین جبهه ملی و خمینی خیلی زود خودشو نشون داد. تقابل جدیشون بعد از 13 آبان 58 اتفاق افتاد. روزی که دانشجوهای پیرو خط خمینی از دیوار سفارت آمریکا بالا رفتن و بعد از تسخیر سفارتخونه 66 دیپلمات رو گروگان گرفتن. اعضای جبهه ملی به این اتفاق اعتراض کردند. یه ماه قبل از این ماجرا هم جبهه ملی از عملکرد مجلس خبرگان انتقاد کرده بود، اما اوج اختلاف جبهه ملی با حکومت جمهوری اسلامی زمانی اتفاق افتاد که لایحه قصاص رو با پیشنهاد محمد بهشتی رئیس قوه قضاییه به مجلس بردن و جبهه ملی که این لایحه رو غیر انسانی میدونست مردم رو دعوت به تجمع علیه این لایحه کرد. خرداد سال 60 بود که ماجرای تصویب لایحه قصاص توی مجلس مطرح شد. جبهه ملی بیانیه‌ای رو توی روزنامه پیام جبهه ملی منتشر کرد و از مردم خواست که روز 25 خرداد برای اعتراض به لایحه قصاص توی میدون فردوسی تجمع کنند. از نظر جبهه ملی این لایحه عامل اختلال در عدالت قضایی و باعث نابودی شأن انسانی و بازی با حیثیت آدم‌ها بود. سر این لایحه اختلاف زیادی وجود داشت و اساساً اختلاف و نزاع ابوالحسن بنی صدر رئیس جمهور و حزب جمهوری اسلامی که دبیرش محمد بهشتی بود توی همین ماجرا به اوج رسید. 5 روز بعد از اعلامیه جبهه ملی برای تجمع، دادستان انقلاب اسلامی دستور توقیف چندین روزنامه منتقد رو صادر کرد، مثل روزنامه پیام جبهه ملی و یا روزنامه انقلاب اسلامی که بنی صدر مدیر مسئولش بود. همین توقیفا
باعث شروع اعتراضها توی چند شهر ایران شد. بازار تهران هم یکی از مهمترین محل تجمعات و اعتراضها علیه این تصمیم حکومت بود. 18 خرداد مخالفای توقیف روزنامه‌ها توی بازار دست از کار کشیدن، اعتصاب کردن و شروع کردن به تظاهرات و شعارهای علیه حکومت. از طرف دیگه مدافعین جمهوری اسلامی هم توی بازار جمع شدن و این تقابل باعث درگیری فیزیکی بین این دوتا گروه شد. کریم دستمالچی یکی از افراد تاثیرگذار توی این ماجراها بود. بعد تجمع و اعتصاب توی بازار تهران، خمینی بلافاصله سخنرانی کرد و با یه ادبیات خیلی تند گفت که تظاهرات بازار یک کار حرام و مقابله با اسلام و پیامبره. 2 روز بعدش هم توی 20 خرداد ماه سال 60 بنی صدر رو از فرماندهی نیروهای مسلح جمهوری اسلامی اصل کرد و این یعنی این که میخواست اون رو از ریاست جمهوری حذف کنه. بنی صدر بیانیه داد و از مردم ایران خواست که با برکناری اون مخالفت و در برابر این تصمیم مقاومت کنن. این بیانیه رو یکی از نماینده های نزدیک به جبهه ملی توی مجلس خوند و اونجا بین موافقها و مخالفای خمینی درگیری اتفاق افتاد. ماجرا به اینجا ختم نشد. روز 25 خرداد خمینی سخنرانی کرد که تیر خلاص برای اعضای جبهه ملی بود. اون گفت اعضای جبهه ملی به خاطر مخالفت با لایحه قصاص مرتد هستند. شما وکلای هستید در مجلس، محترمید، متدینید، جدا کنید حساب را از مرتدها. اونا مرتدن. جبهه ملی از امروز محکوم به ارتداد است. حتی به اعضای نهضت آزادی گفت که باید تکلیفتون رو توی این ماجرا مشخص و موضعتون رو اعلام کنید که مهدی بازرگان دبیر نهضت آزادی بلافاصله بیانیه داد و گفت که ما پایبند جمهوری اسلامی هستیم. روز موعود رسید. 25 خرداد طرفدارای حکومت به خواست خمینی از خونه هاشون بیرون اومدن و تو بعضی مناطق تهران برای حمایت از حکومت تجمع کردن. مخالفین حکومت و طرفدارای جبهه ملی هم بودن و برای همین توی یه سری از مناطق از جمله میدون فردوسی بین 2 گروه درگیری پیش اومد. وقتی که خمینی گفت جبهه ملی مرتده، به پیشنهاد شهردار تهران اسم این خیابون رو عوض کردن و گذاشتن ولیعصر، خیابونی که تا اون موقع اسمش مصدق بود. البته قبل انقلاب اینجا خیابون پهلوی بود، اما فقط به تغییر اسم این خیابون بسنده نکردن. بلافاصله شروع کردن به بازداشت اعضا و حتی طرفداران جبهه ملی. شرایط به قدری پیچیده شده بود که اعضای جبهه ملی پنهان شده بودن و زندگی مخفیانه داشتن. توی همین گیرودار کریم دستمالچی رو توی بازار و تو سرای دستمالچی بازداشت کردن. بازداشت کریم تقریباً حتمی بود، چون رقیبی داشت به اسم اسدالله لاجوردی. لاجوردی از اعضای مهم هیئت مؤتلفه اسلامی بود که از تابستون 59 با حکم محمد بهشتی شده بود دادستان انقلاب تهران. از همه اینا مهمتر توی بازار تهران مغازه داشت و کریم دستمالچی رو خیلی خوب میشناخت و میدونست که تجمعات و اعتصابات توی بازار رو کی مدیریت میکنه. اون رقیب کریم به حساب میومد. تک تک تحرکات کریم توی بازار زیر نظر بود. وقتی که مقدمات سخنرانی صادق قطب‌زاده رو بعد از آزادی از زندان فراهم کرد، روزنامه‌های حکومت علیهش نوشتن. قطب‌زاده همون مردیه که موقع برگشت خمینی از پاریس به تهران توی هواپیما کنار دستش نشسته و موقع اقامت خمینی توی پاریس 0 تا 100 کاراشو انجام میداد و مشاورش بود. اما بعد انقلاب خیلی زود به دشمنش تبدیل شد و انقلابی‌ها دنبال حذفش بودن. آبان 59 وقتی قطب‌زاده از زندان آزاد شد، قرار شد که توی اینجا یعنی سرای دستمالچی سخنرانی کنه. خبر این سخنرانی توی چند تا از روزنامه‌ها منتشر شد و مشخص بود که گروهی به اسم بازاریان متحد و مبارز تهران برگزار کننده این سخنرانی هستند. محل برگزاری این سخنرانی هم نشون میداد که کریم دستمالچی نقش اصلی رو داره. قطب‌زاده رفت برای سخنرانی، ولی تحت فشار حکومت مجبور شد از سخنرانی چشم پوشی کنه. به جای اون اشراقی داماد خمینی رفت پشت تریبون و درباره وحدت حرف زد. نفر پشت سر قطب‌زاده و اشراقی کریم دستمالچیه. حساسیت حکومت روی کریم و فعالیتاش از همینجا خیلی جدی شد.
بعدی که مخالفینش توی روزنامه ها صراحتاً نوشتن که کریم دستمالچی از قطبزاده دعوت کرده بود که برای سخنرانی بیاد. فعالیت سیاسی کریم ادامه داشت. 2 ماه بعد اعضای جامعه بازرگانان، اصناف و پیشوران که کریم دستمالچی عضو ارشد و فعالش بود یه بیانیه نوشتن و از محمد علی رجایی رئیس جمهور بعد از بنی صدر شدیداً انتقاد کردند. بازاریا توی این بیانیه خطاب به رجایی نوشته بودند که شما لیاقت یه شاگرد بازاری رو هم نداری. کریم دستمالچی از همه خواسته بود که این بیانیه رو با اسم و هویت خودشون امضا کنن تا اثرگذارتر باشه. طبیعتاً مخالفینش میدونستن این بیانیه کار کریمه و اونه که داره بازاریا رو جهت میده. 2 ماه بعد از این اتفاق دوباره پای کریم دستمالچی به میون کشیده شد. 14 اسفند 59 بنی صدر توی دانشگاه تهران سخنرانی داشت. توی این جلسه سخنرانی موافقا و مخالفاش با هم درگیر شدن و بنی صدر گفت که باید کسانی که توی جلسه اخلال ایجاد کردن شناسایی و معرفی بشن. بعد این ماجرا هم یه سری اعتراض توی بازار برای حمایت از بنی صدر شروع شد. 17 اسفند بود که طرفدارای بنی صدر تجمع کردن و فرداش طرفدارای حزب جمهوری اسلامی. یه روز بعدش روزنامه کیهان کریم دستمالچی رو به عنوان مسئول برگزاری اعتصاب و اعتراض بازار معرفی کرد. فضای ایران حسابی ملتهب بود. 2-3 ماه بعد جبهه ملی بیانیه داد و به کشتار مردم اعتراض کرد و بعد ماجرای خرداد سال 60 که خمینی حکم ارتداد اعضای جبهه ملی رو صادر کرد پیش اومد. حکمی که کریم دستمالچی هم قربانی اون شد. 30 خرداد 60 بود که کریم رو دم مغازش توی بازار دستگیر کردن. روز قبل یکی از بازاریا بهش توصیه کرده بود که سر کار نره و خودش رو یه جایی مخفی کنه. اما کریم گفته بود حکومت با من کاری نداره و اگر بنا به دستگیری باشه 1000 نفر قبل من هستن. کریم دستمالچی اشتباه کرد. رفت سر کار و همونجا بازداشت شد و دیگه برنگشت. دوستا و خانواده‌اش به هر دری زدن که آزادش کنن. حتی یه آخوندی به همسر کریم قول داده بود که کاری میکنه تا کریم رو آزاد کنن. اما کریم رو شب یکشنبه 21 تیر 60 توی حیاط زندان اوین اعدام کردن. همراه اون 11 نفر دیگه هم بودن. دادستانی انقلاب بیانیه داد که دستمالچی به جرم ایجاد اغتشاش توی بازار مسلمین و به تعطیلی کشوندن بازار و تلاش برای بی‌اعتبار کردن جمهوری اسلامی ایران از طریق مصاحبه با تلویزیون‌های خارج از کشور، ارتباط با سران جبهه ملی برای برگزاری راهپیمایی 25 خرداد، کمک مالی به گروهک‌های ضد انقلاب و تصویب یک منشور علیه جمهوری اسلامی ایران، متهم به فساد فی الارض و بعد اعدام شده. بعضیا معتقدن که جمهوری اسلامی کریم دستمالچی رو کشت تا ضرب شستی به بازاریا نشون بده، اونا رو بترسونه و سر جای خودشون بشونه. جالبه که جریان‌های چپ اون دوره مثل سازمان فداییان خلق ایران و حزب توده از اعدام کریم دستمالچی خوشحال شدن و حتی فداییان خلق توی روزنامه حزبیشون بیانیه منتشر کردن. کریم دستمالچی رو غارتگر بازار خطاب کردن و اعدامش رو یه اتفاق مبارک و فرخنده دونستن. اینا بر اساس همون ایدئولوژیشون اعدام بازاریا و ثروتمندایی مثل کریم رو مبارزه با امپریالیسم آمریکا میدونستن. بعد اعدام کریم دستمالچی اموال و داراییاش رو حکومت مصادره کرد. از جمله این سرای دستمالچی که بعد مصادره شد سرای آزادی. اما شهرت کریم دستمالچی به همین خونه‌ای بود که برای خمینی توی پاریس خرید. ماجرا از این قرار بود که وقتی خمینی از عراق اخراج و راهی فرانسه شد، جایی نداشت که بمونه. یه مدتی تو خونه یکی از دوستای بنی صدر ساکن شد. بعد به دهکده نوفل شاتو توی حاشیه پاریس رفت. اطرافیان خمینی پیش بینی می‌کردن که مدت زیادی مجبور بشه توی پاریس بمونه. برای همین دنبال این بودن که خونه مناسب براش فراهم کنن. این ماجرا بین انقلابیای داخل ایران مطرح شد و بازاریا که طبیعتاً امکان مالی خرید خونه رو داشتن پیش قدم شدن. کریم دستمالچی به خاطر ارتباط نزدیکی که با صادق قطبزاده داشت این خونه رو تو محله ورسای پاریس خرید و به اسم اون زد. اما خمینی به توصیه بعضی از اطرافیانش همونجا توی نوفل شاتو موند. ضمن اینکه جریان انقلاب خیلی زود پیش رفت. از آبان ماهی که خمینی وارد پاریس شده بود تا بهمن ماه کلاً 3 ماه فاصله بود و این مدت رو هم توی نوفل شاتو گذروند و انگار نیازی به جابجایی نشد. این خونه توی سال 64 چند ماهی محل سکونت بنی صدر و خانواده‌اش شد، اما به دلایل امنیتی اینجا رو ترک کرد. بعد هم انگار به یه فرانسوی اجارهش دادن.
اونم وقتی فهمید مالک خونه یعنی قطب‌زاده مرده، خونه رو تصاحب کرد و کسی هم نبود که پیگیری حقوقی برای پس گرفتن خونه رو انجام بده. یکی از حاشیه‌های دیگه درباره کریم دستمالچی اینه که بعضیا گفتن که پول بیمه این هواپیما که خمینی باهاش برگشت ایران و کریم داده بود. اما این ادعا انگار درست نیست. میگن هزینه بیمه هواپیما رو یکی از بازاریای نزدیک به هیئت مؤتلفه اسلامی و از رقبای کریم پرداخت کرده بود. از روزی که این عکس توی بازار تهران گرفته شد تا روزی که این بازاری ثروتمند اعدام شد فقط 7 ماه فاصله بود. دوستا و حامیای دیروز خمینی یه شب حکم ارتداد گرفتن و تا چشم هم بزنن دستگیر و تیربارون شدن. آدمی که سرمایه و اعتبارش رو برای انقلاب و خمینی خرج کرده بود بدون هیچ رحمی کشته شد و اموالش هم مصادره. حتی هنوز کسی نمیدونه که حکومت بعد اعدام کجا دفنش کرده. بهشت زهرا یا امامزاده عبدالله معلوم نیست. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.